ابن القیم جوزی در کتاب زادالمعاد که یکی از بهترین کتاب‌های این بزرگوار هست، اسباب انشراح صدر رو بیان میکنه و همین آیه رو میاره و زیر این آیه اسبابی که سبب آرامش دل انسان میشود، سبب وسعت دل میشود، سبب انشراح صدر میشود، سبب امنیت و آرامش روحی و روانی انسان میشود، یکی بعد از دیگری مستدل بیان میکند. و امروز جامعه بشری و انسانی و اسلامی چقدر نیاز به امنیت و آرامش دارن که ندارن. با پولم نمیشه خرید، با تکنولوژی هم نمیشه خرید، با فرستادن به کره ماه و یکی بعد از دیگری این سیارات رو کشف کردن هم نمیشه خرید. اسباب انشراح صدر، هرچی کتاب روانشناسی و مراکز مشاوره‌ای در دنیا بیشتر میشه، خودکشی ها بالاتر میره. تو این چند سال اخیر، 5-6 سال اخیر، چقدر کتاب روانشناسی ترجمه شده، با قیمت گزاف فروخته میشه، ولی کارساز نیست. روانشناسی و روانشناسان نمیتونن جامعه بشری را امنیت ببخشن. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. اسلام در ظرف 23 سال شرابخواران حرفه‌ای که برای شراب 30 تا اسم گذاشته بودن و به عنوان معشوقه خودشون غزلخوانی میکردن درباره اونها، شراب کی میدونه چی کار میکنه، و سنگدلانی که دخترانشان را با دست خودشان زنده به گور میکردن. طور آرامشون کرد، مطمئنشون کرد، امنیت بهشون داد، تربیتشون کرد، رحیم و شفیق و با عاطفهشون کرد که حد و حدودی نداره. همونایی که دختراشون زنده گور میکردن، بعد پیامبر بهشون گفت که بهش زیر پای مادرانه و مادران امروز دختران فردا هستن، دختران دیروزن. بهش زیر پای همین مادران قرار داد و تسلیمشون کرد و از کانال مادر بهشت برای خودشون میخریدن. این امنیتی است که اسلام آورده. امروز دوباره مادران امروز و فردا را و مادران فردا که دختران امروز باشن دوباره منحرف میکنن. عکسش زدن پشت شامپو و صابون که به فروش برسانن، آوردنش لوختش کردن و عامل قتل و جرم و جنایت و ایدز و ابولا و بیماری های عفونی در جامعه قرار دادن و عامل خونریزی و فساد و تباهی و اسراف و عیاشی و انواع میکروب ها برای جامعه قرار دادن. اما اسلام آورد، در نتیجه الان چند میلیون در دنیا مصاب به ایدزن که امنیت ندارن. اسلام آورد دختری که به زنده گور میکردن برای فحشا با این کنیزک ها در عرب جاهلیت، اونها رو آورد گفت بهش زیر پای اینهاست. الجنت تحت اقدام الامهات. امنیت برای جامعه خرید. به جای رسون که حضرت عمر رضی الله عنه میفرمایند امروز روزی بر اسلام رسیده از برکت اسلام که یک زن به تنهایی از مدینه در تاریکی شب در این بیابان برهود تا پایتخت یمن صنعا می رود، بجز الله، از الله بر خود از چیزی دیگر هراسان نیست و نمی ترسد، فقط از الله می ترسد. چقدر امنیت ایجاد کرده. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. ابن القیم جوزی رحمت الله علیه هنگامی که میخواد این آیه رو شرح بده 9 تا سبب برای انشراح صدر بیان میکنه. 9 سبب، 9 عامل برای منشرح شدن صدر، برای آرامش دل و جان و روح و روان.
اسباب و شرح صدره. بزرگترین عامل انشراح صدر ابن القیم میگه الهدا و توحید، هدایت و توحید. اگر هدایت و توحید بزرگترین عامل انشراح صدره، شرک و تعدد در خدایان، وقتی قلب انسان متمرکز باشه به یک نقطه‌ای که کل نظام هستی به اون مرتبطه و همیشه پایداره، این قلبم پایداره. و وقتی قلب انسان مرتبط به فنا باشه، این خداش مرد به خدای دیگه متصل میشه. هر روز صدها خدا برای خودش ایجاد میکنه، در نتیجه دل پراکنده میشود. پس بزرگترین عامل برای انشراح صدر میگه توحید، دل رو یک پارچه میکنه. توحید خداوند، لا اله الا الله، الله. این اسامی خدا که تو نماز برده میشد، الله، الرحمن، الرحیم، به محتویاتش هم و پیامهای این نامها انسان پی ببره، توحید داشته باشه، در هدایت کامل باشه، به اندازه کمال در هدایت و توحید، به همون اندازه آرامش دل دارید و انشراح صدر دارید. الم نشرح لک صدرک، الم نشرح لک صدرک، این منت خدا بر پیامبره. الم نشرح لک صدرک، این سوره خصوصیه، سوره انشراح. و وضعنا عنک وزرک الذی انقض ظهرک، نزدیک بود کمرت رو خرد کنه. انشراح بزرگترین عاملی که پیامبر انشراح صدر داشت توحید و یکتاپرستی بود. در نتیجه اولین کاری که کرد 13 سال همه بت‌ها رو خرد کرد، تو دلها خردش کرد. اول بت‌ها رو تو دلها کمرنگ کرد، بعد از 13 سال آمد بت بیرونی رو خرد کرد. این نکته در دعوت خیلی مهمه. اول ریشه بت‌ها رو تو دلها سوزون، اونم با قناعت. 13 سال فقط عرب وادار کرد که فکر بکنه. فکر کردن یاد عرب داد که این سنگ‌ها چیه، این مجسمه ها چیه. 13 سال فقط میگفت فکر کنید. وقتی فکر کردن، الله واحد رو پیدا کردن. وقتی الله واحد پیدا کردن، خودشون هم یک پارچه و واحد شدن، آرام گرفتن. دیگه گفتن الله اکبر، دیگه 360 تا بت نمیدیدن. وقتی چشم پراکنده شد، دلم پراکنده میشه. هدایت و توحید بزرگترین عامل انشراح صدره.